سال 1942 میلادی، تاریک ترین روزهای بشریت. جهان در آتش جنگ میسوخت و قدرت‌های بزرگ هر روز سلاحی عجیب‌تر از دیروز می‌ساختند. اما در پشت جبهه نبرد، مهندسان نظامی مشغول طراحی پروژه‌هایی بودند که حتی امروز هم باور کردنی نیستند. از خفاش‌های آتش‌زا تا توپ‌های غول‌پیکری که میتونستن کوه‌ها رو متلاشی کنن. به راستی چه ایده‌های دیوانه‌واری پشت این سلاح‌ها نهفته بود؟ چرا برخی از اونها هرگز به مرحله عملیاتی نرسیدن و مهمتر از همه چه درس‌هایی از این اشتباهات تاریخی میتونیم بگیریم؟ امروز با هم سفری خواهیم داشت به اعماق تاریک‌ترین ابداعات بشر در جنگ جهانی دوم. همراه من باشید. برای درک این سلاح‌های عجیب، اول باید ببینیم جنگ جهانی دوم در چه شرایطی اتفاق افتاد. این جنگ که از سال 1939 تا 1945 طول کشید، متاسفانه بیش از 85 میلیون کشته بر جای گذاشت. دو جبهه اصلی شکل گرفت. از یک سو نیروهای متحدین به رهبری آلمان نازی، ایتالیا و ژاپن، و سوی دیگه متفقین شامل آمریکا، شوروی، بریتانیا و دیگران. هر دو طرف برای غلبه بر دشمن به علم و فناوری روی آوردند. اما گاهی فشار جنگ چنان شدید بود که مهندسان رو به سمت طراحی‌های غیر منطقی سوق می‌داد. طراحی‌هایی که گاهی از فیلم‌های تخیلی هم عجیب‌تر بودند. شماره 5 در لیست ما توپ گوستاف، غول فولادی آلمان نازی. این هیولای 1350 تنی که به نام گورت هم شناخته میشد، بزرگترین سلاح متحرکی بود که تا اون زمان ساخته شده بود. طراحی اون توسط شرکت کروپ در سال 1934 آغاز شد و هیتلر شخصا بر پیشرفت اون نظارت داشت. گلوله‌های 7 تنی اون میتونستن تا 47 کیلومتر پرتاب بشن و حتی بتون مسلح 7 متری رو سوراخ کنن. اما مشکل اینجا بود که این غول فقط میتونست توسط یک قطار مخصوص جابجا بشه و برای هر شلیک نیاز به 250 نفر خدمه داشت. در نهایت تنها 2 نمونه از اون ساخته شد که یکی در نبرد استفاده شد و دیگری هرگز به مرحله عملیاتی نرسید. درس این پروژه گاهی بزرگتر لزوما بهتر نیست. هر شلیک اون نیاز به 250 نفر خدمه، 4 ساعت زمان آماده سازی و 5 تن باروت مخصوص داشت. در نبرد سواستوپول این توپ تونست سنگرهای بتونی 8 متری شوروی رو نابود کنه. اما فقط 48 گلوله شلیک شد چون حمل و نقل غیر ممکن بود. نیاز به 2 قطار مخصوص بود. در هر 100 شلیک لوله فرسوده می شد. درس تاریخی: گاهی پیچیدگی سلاح رو بیفایده می کنه. شماره 4: خفاش‌های انفجاری. در سال 1942 آمریکا طرحی ارائه داد که شبیه فیلم‌های ترسناک بود. 1 میلیون خفاش حامل بمب ناپالم. ایده از دندانپزشکی به نام لیتل آدامز اومد که معتقد بود خفاش‌ها میتونن به ساختمان‌های چوبی ژاپن نفوذ کنن و وزن کم اونها رادارها رو گمراه میکنه. اما آزمایش در نیومکزیکو فاجعه بار بود. خفاش‌ها از کنترل خارج شدن. پایگاه آزمایشی آتش گرفت. در نهایت پروژه پس از 2 سال و هزینه $2 میلیون لغو شد. شماره 3: تانک گوردان شوروی. شوروی هم دست کمی از دیگران نداشت. تانک گوردان عجیب‌ترین اختراع اونها. چرخ‌های 9 متری برای عبور از مین‌ها، بدنه فولادی 100 میلیمتری. اما در آزمایش در گل فرو می‌رفت. سرعتش به 8 کیلومتر هم نمی‌رسید. هدفی آسان برای توپخانه بود.
تنها نمونه ساخته شده در سال 1942 توسط خود شوروی نابود شد تا اسرارش فاش نشه. این طرح الهام بخش ماشین‌های حفاری مدرن شد. شماره 2. موشک وی3 آلمان. آلمانی‌ها می‌خواستن لندن رو به تفنگی با طول 150 متر برسونن. مکانیزم وی3 32 لوله جانبی برای شتابگیری گلوله. برد نظری 160 کیلومتر و اما مشکلات. لوله پس از 50 شلیک ذوب میشد. دقت کمتر از 10 کیلومتر بود. متفقین قبل از عملیاتی شدن سازه رو بمباران کردند. جالبه بدونید این ایده امروز در سلاح‌های الکترومغناطیسی آزمایش میشه. شماره 1. سگ‌های ضد تانک شوروی. به نظر شما استفاده از حیوانات در جنگ اخلاقیه؟ شوروی به جای مین از سگ‌های گرسنه استفاده کرد. چطوری؟ غذا دادن به سگ‌ها زیر تانک‌های شوروی، نصب بمب 12 کیلویی، اما در میدان نبرد سگ‌ها به سمت تانک‌های خودی رفتند. چرا؟ به دلیل بوی سوخت متفاوت. یعنی بوی تانک خودی با دشمن متفاوت بود. برخی بمب‌ها زودتر منفجر شدند. این پروژه پس از نابودی 3 تانک آلمانی و 20 تانک شوروی متوقف شد. اما برخی از این پروژه ها اونقدر سری بودند که حتی امروز هم اطلاعاتی کاملی درباره اونها در دسترس نیست. مثل پروژه رینبو در آمریکا که میخواست از انرژی خورشیدی به عنوان سلاح استفاده کنه، یا آزمایش‌های آلمان بر روی جرقه‌های کیهانی که ادعا میشد میتونه هواپیماهای دشمن رو از فاصله صدها کیلومتری سرکوب کنه. این آزمایش‌ها که میلیون‌ها دلار هزینه داشتند، اغلب توسط دانشمندانی انجام میشد که تحت فشار شدید دولتی بودند. شاید بپرسید این سلاح‌های عجیب چه تأثیری بر فناوری امروز داشتند؟ جواب شگفت‌انگیزه. بسیاری از فناوری‌های مدرن ریشه در همون پروژه‌های جنگ جهانی دوم دارند. موشک وی2 آلمان پدر موشک‌های بالستیک امروزیه. پروژه خفاش‌های انفجاری ایده پرداز پهپادهای مدرن بود. حتی برخی تکنیک‌های روانشناسی در اون زمان برای ترغیب دانشمندان استفاده می‌شد، امروز در مدیریت پروژه‌های بزرگ به کار میره. این نشون میده که حتی اشتباهات تاریخی هم میتونن چراغ راه آینده باشن. اگر رهبر نظامی بودید، کدوم سلاح رو توصیه میدادید؟ حالا که این شاهکارهای مهندسی، یا بهتر بگیم این اشتباهات تاریخی رو بررسی کردیم، دوست دارم نظر شما رو بدونم. به نظر شما اگر جنگ جهانی دوم چند سال دیگه طول میکشید، چه سلاح‌های عجیب تری ساخته میشد؟ نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید و اگر میخواید در ویدیوی بعدی به بررسی سلاح‌های سری جنگ سرد بپردازیم، همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا هیچ ویدیویی رو از دست ندید. تا ویدیوی بعدی تاریخ رو فراموش نکنید، چون کسانی که تاریخ رو فراموش میکنن محکوم به تکرار اون هستن.